سلام، وقت بخیر. با امید صحت سلامتی هرچی بهتر شما. باز هم خدمتگار شما با یک ترک جالب دیگر ہے، ساده ولی خیلی مهم. این بار از بخش باز هم فوتوشاپ CC 2025. قبل از اینکه این ترک جالب، ساده و مفید خود که مطمئن هستم برای شما کاربرد بهتر حتما خواهد داشت، آغاز کنیم. فراموش نشه که صفحات اجتماعی ما را فالو نموده و با دوستانتان شریک کنید و امید تا پایان این ویدیو ما را همراهی کنید. به اینکه دوستان نهایت معزز درس خود آغاز کنید.